औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्ता बिनिंदा व दोस्ताई की मोर सर जायशुम तमाशा मुन तमाम शुमना मंदनशनी व खुश आमदीद मौजूद हस्तेम दा इमरोजना जुलूस आशुराए हुसैनी दशहर कोयटा दा मेज़ान चौक में मौजूद हस्तेम औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दोस्ता अज़ीज़ा इमरोज में मौजूद हस्तेम दा जुलूस आशुराए हुसैनी 2025 و قد از مو روی در روی کامرا موجود است سر فدا حسین کاظمی صدر علمدار فاوندیشن اند اسکاوتس گروپ که خدمات علمدار فاوندیشن اند اسکاوتس گروپ از هیچ کس پوشیده نیست بلده دنیا بلده پورا عالم واضح است که علمدار فاوندیشن اند اسکاوتس گروپ بهترین خدمات خورا در بین معاشره انجام میده. امروزنا سوالایی که ما داریم از سر فدا حسین کاظمی این سوالای از ما در بابت امروزنا جلوس و در بابت کارکردگی امروزی علمدار فاوندیشن اند اسکاوتس گروپ است که علمدار فاوندیشن اند اسکاوتس گروپ امروز کدام کمپار زده و چیز برنامه ها را کسته امروز برای آزادارا یا برای ماتمی دسته کسته در اینجا سرشته کرده. بسم الله الرحمن الرحیم. علمدار فاوندیشن اسکاوتس همیشه الحمدلله کوشش کرده که در خدمت انسانیت همیشه پیش باشد، نه صرف ایام عذاب باشد، ایام محرم الحرام باشد، در هر وقت که است اگر ضرورت از ما شده، قوم ضرورت از ما شده، انسانیت ضرورت ما شده، الحمدلله علمدار فاوندیشن که است رضاکارایش همیشه حاضر است و مخصوصا در روز عاشورا چون که امروز روز عاشورا است، روز عاشورا شما پس پشت می‌کنید الحمدلله که است سبیل بند شده، علاوه از او که است رضاکارا پس پشت الحمدلله برای خدمت تیار است. फ्री मेडिकल कैम्प मिलेगा, फ्री मेडिसिन मोइन जोड़ दे इंशाल्लाह ताला डॉक्टर नाल इंशाल्लाह शो मेर करने की पस उन्होंने दादका या पोदका इंशाल्लाह दूसरा डॉक्टर हम आया इन जो डॉक्टर हम मिशन नहीं का गोबस और नगाज़ा अगो ज़ईफ़ बाशा अगो मरीज़ बाशा और मो इलाज बेहतर इंशाल्लाह फ्री मेडिसिन वगैरह मस्ता इलावे अल्हम्दुलिल्लाह गुज़िश्ता साला वाली इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अलमदार फाउंडेशन बराई नमाजिया के सब वज़ूखाना मुसद्दद रही है और मैं कोशिश करूँ कि इंशाल्लाह मी मैसेजी अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम رو پیش بگیرید اور در صحیح طریقه ان شاء الله خدمت می‌کنیم. بسیار خوب سر درباره دکتر گفتین یک هفته پیش و دیروزم کسته شما کسته فری مدیکال کمپ در مابین دفتر خو کسته در رود الیاباد گرفته بودین. درباره از او بلدیز ما بگین که اول دفعه که دکتر ششته بوده قدر شما کدام دکتر بوده و پری روز یا دیروز که دکتر قدر شما ششته در دفتر شما و دوایایی که شما دادین آیا دوایای شما موثر بوده یعنی برای مریضا کار داده یا نه مطلب دوایی را شما از کجا گرفتین مطلب درباره از نام اگر شما معلومات بدین بسیار خوب میشه. بسیار تشکر. بالکل شما دیدین که ما مرحله وار که است الحمدلله امی فری مدیکال کیمپ را که شروع کرده دی. اولنا کیمپ که است تقریبا حساب سینکڑا مادرا خوارا ضعیفا بزرگا اطفال که است مجھے تشریف آورده کول الحمدلله دکتر نعیم صاحب کی اسپیشلیست است اونا بعد بسیار بهترین تشخیص که است وقت مریض ما تشخیص کو اونا که است بهترین دوای مهیا کردی. از بعد ما دیدی که تعدادی مریضا بسیار زیاد است اور ناز ما ریکویست کرده که یار یا کمی در فری مدیکال کیمپ دیگه باشد بس ما که است 3 روز بعد فوری که است یک فری مدیکال کیمپ دیگه گرفته که دکتر حمیدالله صاحب نے تشریف آورد منظم که است حساب سینکڑا مریضا توق شده و بهترین دوائیاں کس طرح مخیرین و مهیا شدت مونارا کس طرح دزور رسیدگی کنیستی اور الحمدلله منیزنا زیادتر شی شفایاب شدت اور روز عاشورا انشاءالله می جاری است. بعد عاشورا انشاءالله ما کوشش نمی می فری مدیکل نو جاری باشد و همچنان شما دیدین که علمدار فاوندیشن اسکاوت پورا سال خدمت کرده رही है نه صرف یوم عزا نه صرف شوای عید که است دیگر خدمات نو جاری است. हमने सोशल मीडिया या हमने पेज अलमदार फाउंडेशन شما می‌گذارید कि मो क्लासी अल्हम्दुलिल्लाह इंग्लिश क्लासेस तरी कुरान पाक क्लासेस असता कंप्यूटर क्लासेस असता पेंटिंग क्लासेस असता खयाती क्लासेस असता वो एक रेजा फैक्ट्री मौजूद करे बरेम जिम्मेदारा खोरा कि मो उनर रेजा रोजगार मुहैया करी. ठीक अलमदार फाउंडेशन स्काउट्स के मकसद छस्ता खसूसा फिलहाल मने हजारटन जो मरकजी दफ्तर मुंजिया मो में खाई मने हजारटन और कस बेरोजगार असता उनारा स्किल्स वगैरह हुनर वगैरह याद भी दी ताकि उना बरसर रोजगार. بسیار خوب.